هر کجا از کلبه خاموش غمدیواری مادر باد می آورد به سویم ناله های زاری مادر. چو جاهایش دور از زیر قنات او پریده، همچو خوابی نیمه شب از دیده بیداری مادر. چو جاهایش راست و چپ سوی دنیا پر کشیده، می پرد گه راست و گه چپ دو چشم چاری مادر. چون غم دنیا و غم فرزندهایش می خورد لیک، نیست جز تنهایی غم پرورش غمخواری مادر. هر کم و بیشی که در دنیای دل امروز دارم، نیست از دنیای گل جز اندک و بسیاری مادر. هر قدر بار جهان را من به دوش خویش گیرم، آن قدر گردد گران باری دل و سرباری مادر. سوی او با دیده پزمان خود می آیم از دور، چهره دادا را می بینم از دیدار مادر. می شود چون خاک از آوای نای نوبهاران آرزوی مرده من زنده از گفتار مادر.